این ویدیو برای کسایی هست که هیچ سرمایه ندارن و میخواین از صفر خود شروع بکنن، درآمد داشته باشن و از صفر خود بزنس، سرمایه گذاری، خرید و فروش یا چی کریپتو، چی خانه، چی هر چیز دیگه که است پیدا بکنن. روش‌های را براتون میگم که شما را کمک میکنه بدون سرمایه اولیه پول درآمد داشته باشین و از اون پول بتونین برین داخل کریپتو برین، داخل سهام برین، داخل ترید برین، فارکس، که داخل خرید و فروش بعضی چیزهای دیگه جنسایی که داخل خود کشور هست داشته باشین. و این صدق میکنه به افغانستان، به اروپا، به امریکا، والا هر جایی که زندگی میکنی کانسپت یک کانسپت است و فرق نداره کجا زندگی میکنی. و میخوایم در مورد درآمدهای رایگان صحبت بکنیم که شما از کجا میتونین بزنس خود آغاز بکنین و از کجا میتونین که بزنس تون پا بتین و از صفر شروع بکنین. اولتر از همه اگر شما با کریپتو آشنایی دارین میتونین که از کریپتو به شکل رایگان آیدراپ بگیرین، به شکل رایگان بعضی از فعالیت‌ها رو انجام میتین بگیرین که رایش براتون میگن پول نیاز ندارین، یک سری از کارا رو باید انجام بدین و پول برای شما میده. و یک گپ هم یادم نره که هیچ کسی برای شما پول مفت نمیده. پول مفت به این معنی است که شما شیشتین هیچ کار انجام نمیتین و یک کسی برای شما پول بده که همش یک چیز اصلا هیچ امکان پذیر نیست. اگر کریپتو برای شما آیدراپ میده یا گیمایی هست که مانند همستر یا که شما کلیک میکنین اونا برای شما به شکل رایگان که میته یک چیز را شما وقت خود میفروشین و برای کلیک میکنین برای شما یک کار انجام میشه، یعنی برای شما ایدراپ میته. یا این که بعضی ایدراپ های دیگه برای شما میگه فلان کارا برین انجام بدین، ما به خاطر که شما این کار انجام میتین مثلا این قدر $100 $10 یا $1000 برای شما میتم. کار شما چی هست که ویدیوهای از اونها را باید برین در استوری بکنین، در موردش باید توییت نوشته بکنین، در موردش مثلا ویدیو بسازین، در موردش هر کاری که میگه انجام بدین یا ترانزکشن بکنین. در مورد از یا کار نداریم، ولی کانسپتی هست که شما یک چیز را باید سودا بکنین در مقابل یک چیز پول ناچیز یا پول زیادتر میتونین به دست بیارین که شما وقت خود سودا میکنین. هیچ چیز رایگان در دنیا نیست. اولتر از همه شما وقتی داخل کریپتو میشین چند سایت های رسمی هست که شما میتونین از طریق ازی درآمد داشته باشین. بعضیشون سوال جواب هست که باید پیدا بکنین، سوالاشون رو جواب میدین براتون پول میده. بعضیشون هم که میرین یک فعالیت های انجام میدین بازم براتون پول میده. و این پولا کس و مو کاری که شما انجام میدین به مو اندازه برای شما پول رایگان میده. یکی از مهمتریناش به نام بایننس اکادمی است. اکادمی بایننس برای شما چی میکنه؟ برای شما آموزش میده که شما چگونه ارز بشناسین، یعنی مثلا در مورد BNB ویدیو هست که BNB چه کارا را انجام میده، چقدر قوی است، کدام کارا را بالای BNB شما انجام داده میتونین به شکل شخصی، یعنی مثلا پول روان میتونین یا کار دیگه، بلاکچینش چقدر قوی است، چقدر ضعیف است، در مورد ازی برای شما ویدیو میسازن و برای شما شرح میدن. منظور از این است که شما اسست بشناسین، حالا شاید در آینده بالاش پول سرمایه گذاری بکنین یا با دوستای خود بگین. بعدش من شما وارد میشین، پروژه های زیاد هست و این پروژه ها مثلا ماهی یک بار، دو ماه بعد یک بار، بعضی اوقات هفته یک بار میاد برای شما آموزش میدن و از آموزش های خود یک امتحان میگیرن. بعد از اینکه امتحان گرفتن برای شما پول رایگان میده. مثلا من داخل بایننس اکادمی کامل بالانش از لرن مور چین که استارت هیا شما کلیک میکنین داخل استارت هیا میرین. البته واس کریپتوکارنسی در موردش میگه که چی است و فلان بسمدان پایین میرین. اینجا فکر نکنین برای شما جایزه بده. بعد در این بالا قسمت لرن مور کلیک میکنین. اینجا تمام صفحه که کوینایی که امروز برای شما میتونه پول رایگان بده لیست میشه. اینا مثلا اندش خلاص شده، اپتوس مثلا خلاص شده و نایفام راد و فلان بسمدان یا خلاص شده. این واسه پول برای شما همیشه وقت نیست، یعنی نیست که هر هفته برین شما پول پیدا بکنین. شاید گفتون 2 ماه بعد، شاید 5 ماه بعد، شاید هم 1 سال بعد یک پروژه بیاد و شما باید هر 2 روز بعد 1 روز بعد چک بکنین ببینین که اینجا کدام پروژه آمده یا نامده. یا اینکه سایت بایننس برین چک بکنین یا اینکه تلگرام بایننس داشته باشین که لینکش در پایین هست. میتونین برین سعی کنین که داخل بایننس چی وقت مثلا یک پروژه داخل بایننس اکادمی که شما برین پول رایگان از بایننس اکادمی برین بگیرید. که میتونین به این شکل بگیرید. روش ساده نیست، هیچ چیز ساده نیست. باید آموزش ببینید و بعدش هم جواب بدید. یک راه از درآمد است و در ویدیو ما چندین راه درآمد برای شما میگم. هر کدومش که انتخاب کردین اما برای شما شاید کار بده و هر کدومش که ساده تر به نظر میرسه اما رو شما انجام بدین. یکی سایت دیفای لاما است. شما وقتی که سرچ بکنید دیفای لاما داخل سایت دیفای لاما میشین. بعد تک صفحه داخل وارد میشین. شما نمیفهمین که چی کار باید بکنین. من جایی را براتون نشان میدم که برای شما ایدراپ رایگان میده و از این میتونین پول پیدا بکنین. سرمایه اول ترید، سرمایه اول زندگی یا هر کار دیگه که میخواین میتونین انجام بدین. دست چپ نوشته است ایدراپس.
من داخل در این بخش زیادتر ارزهای جدید که آمدن داخل بازار، TVL چقدر پول بالای از لاک شده و بعض معلومات‌های بسیار زیاد دیگه هست که شما نیاز ندارین. شما کاری که میکنین مثلا 2 روز پیش آمده داخل USDX مانی کلیک میکنین، پیجشون هنوز فعال هم نشده تا دومش کلیک میکنین، من میبینید که به قسم یک داده ها برای شما داده، وبسایت چه کلیک میکنین، داخل وبسایت که شدین برای شما معلومات میده که چه قسم شما میتونین آیدراپش بگیرین و چه کارا را باید انجام بدید. بعضیاشون هم براتون اصلا آیدراپ نمیتونن، نوشته است ولی آیدراپ نمیتونه، باید برین یکا چک بکنین ببینین کدامشون برای شما واقعا آیدراپ میده. لانچش هست که چی وقت لانچ میشه و کل مشخصاتی که گفته شما میتونین استیک بکنین، ان استیک بکنین، کلیم بکنین، چقدر پول شما استیک کردین و از اون قدر پول شما میتونین که فایدهش پس بگیرین. پورتفولیو چقدر شما فایده کردین نکردین یا معلوم میشه و هیچ وقت مثلا پولایتون بسیار زود با پروژه‌ای که نو جور میشه پول اگر دارین روان نکنین، چون زیاتر اوقات اینا اسکم میباشن، یعنی کدام کار نداره، مثلا فقط یک پروژه را جور کردن شما پولایتون وارد بکنین که استیک بکنین بعدش هم از بین میره. باید بسیار در موردش زیاد بخونین. بعضی چیز پیدا نکردیم میریم در پروژه دوم، سوم، چهارم میریم، پروژه سوم میداریم، توییترش اینجا میشه، میتونین برین در مورد توییترش برین بخونین که چه قسم کار است، چه قسم توییتر داره، کیا فالویشون کرده، مهم است. اینجا وقتی که بیاین ببینین نوشته از در موردش معلومات و چی کارا انجام میده و همه چیز اینجا مقبول است. سایت هایی که حتی اسکم هم باشه همه چیزا خیلی قشنگ و زیبا معلوم میشه، بیره گل نخورین مقصد. حالا باز دوباره داخل از میریم، اصلا از پایدا نشد، اصلا در بخش ترید اسپات بریم، 653,000 دلار داخل از این لاک شده فعلا. لوگوش هم خیلی آشناست، مثل یک لوگو یک ارز دیگه بوده از فلو است ترید. اینجا اصلا کدام بخش در مورد از اینکه گفته باشه که برای شما آی دراپ میته وجود نداره. حالا ما مثلا یک جای دیگه سیل میکنیم. اینجا مثلا ببینید اینجا هم چیز خاصی وجود نداره که ما بیایم آی دراپ از پیش بگیریم، چون نمیتن. در عموم پروژه‌ای که زیاتر خوب هستن و پروژه‌ای که زیاتر قوی هستن آی دراپ نمیتن، بسیاریشون فعلا نمیتن. سابقا میدادن ولی فعلا نمیتن، این کار نمیکنن. مثلا بیبی بام بریم. خب حالا ما کدام آی دراپ اینجا پیدا نکردم که از اینجا برم بگیرم. شما اگر وقت دارین باید یک دونه پروژه رو چک بکنین تا اینکه پیدا بکنین کی آی دراپ داره کی آی دراپ نمیته. تصاویرشون میمانن و همچنان داخل توییتر خود میگذارن. میتونین که داخل توییتر شوین و اونجا سرچ بکنین که آی دراپ نوشته بکنین، سرچ بکنین، شاید پیدا شه. کم میباشه شاید عمل زیاد باشه، شما میتونین در کلش فعالیت بکنین، شاید کدامش کدک پول خوب برای شما بده. از همین خاطر میگم پول مفت وجود نداره و راهی که براتون میگم راه سخت است، راه آسان است و راه دیگه که بعداً براتون میگم تا آخر ویدیو براتون میگم راه دیگه ساده ترش هست که چه قسم پیسه پیدا بکنید. و این راهی است که مثلا شما توسط کریپتو رایگان میتونین پول پیدا بکنید. حالا راه دیگه چگونه است و چه قسم شما میتونید از راه دیگه از این پول پیدا بکنید. آی دراپ ها هست، آی دراپ های تلگرامی هست که داخل تلگرام برای شما یک سری از آی دراپ ها رو میتونن مثل همستر کلیک میکنید، مثل میم فای، مثل کتیزن، مثل از اینا که داخل بایننس هم لیست شده بود. حالا مثلا نات کوین که پیسه خوبه برای کلاگی داد، واقعا خوب داد، بد نبود. مثلا ارز کتیزن بود، CATI بود، ارزهای مختلف دیگه هست که در مورد از یک دونه ویدیو ساختیم. شما میتونین برین ببینین، اگر میخواین حالا میتونین پلیم بکنین از اون گیما. شما میتونین از این بخش هم بتونین درآمد داشته باشین. حالا شاید بگویی که همستر کلاگی را بازی داد، برای ما پول نداد، 5 تا 10 دلار داد. دیگه منتظر چی بودین؟ 300 میلیون نفر بازی میکرد. 300 میلیون نفر اگر قرار بود که 300 میلیون نفر 1000 دلاری میگرفت چند میلیارد دلار میشد؟ لطفا این پوینت بمونش تا 300 میلیون نفر و هر نفرم 1000 دلاری میگرفت، ما خب ریاضی مش کار نمیتونه. حالا 100 دلار اگه میگرفت 3-4 میلیارد دلار باید همستر میامد و برای شما میداد که این کار کسی هیچ پروژه انجام نمیده. یعنی اگه به پیش خود فکر بکنی کار نمیشه. ولی 5 دلار اوکی درست دورم در 45 درصد 40% از افراد دادی پولا، یعنی کسایی که چیت نکرده بودن. خب بالا گیریم که 5 تا 10 دلار برات داد. 5 تا 10 دلاری که برات میته یک پولی است که از هیچ پیدا میکنی. بد نیست. اگه تو از یک گیم 5 دلار، از دیگه گیم 5 دلار، 10 دلار، 5 دلار، از 10 گیم تا 100 دلار تو در یک ماه دو ماه پیدا بکنی، بعد از تو والا در افغانستان هستی مثلا کاروبار نداری، همین کار اگه انجام بدی بعد از برات. خب اینم راهش هست، سخت است. نمیگم که میلیونر شدن آسان است. تیز که پولا رو بیارین جمع کنین برید بخیر. دبی است و امریکا است و آلمان است و نمیفهمی موتورهای فراری است و لامبورگینی است و نمیفهم بوگاتی است. نمیشه نه. اول باید از سختی‌هاش شروع بکنی، آستا بالا بری. و می سختی باید پیسه پیدا کنی. قسم گیم بزنی 5 دلار پیدا بکنی یا اینکه بری پول داشته باشی. مثلا لانچ پولای بایننس بری درآمد داشته، کسایی که پول دارن. از بین بی شما استیک میکنین و از هر بین بی برای شما ارز میده که ویدیو زیاد در موردش جو کردیم اینجا هست. و راه دیگه اش اگه برای شما بهم بگم، راه سادهش از سوشال میدیا است که شما میتونین پیدا بکنین. حالا چه قسم پیدا بکنی؟ ما خو یک عادت داریم در کل. مثلا اگر ما بیایم یک شخصی که هیچ وقت ویدیو نساختیم بیایم ویدیو
بخوایم بسازم، اول برای مثال سخت است که فامیلم در موردم چی میگه، دوستایم در موردم چی میگه، اقارب چی میگه و کسایی که فالو میکنن چی میگه. یا یک بخش دیگه هم کسایی که بیگانگان است که تو نمیخواین ببینن. اصلا 5 دسته گروه یا 3 دسته گروه از افراد است. از کلگیش میترسیم، نمیتونیم که بریم یک ویدیو بسازیم، نمیتونیم که یک فعالیت انجام بدیم و بدبختانه که به نوی از هر کدام از اینا انرژی مثبت نه منفی میگیریم. حالا راه چاره چیست؟ چه قسم از سوشال میدیا بریم درآمد داشتیم در حالی که روی خود نشان ندیم، یک تاپیک یا موضوعی داشته باشیم کل دنیا ببینه. این راهی است که شما به شکل رایگان پول پیدا میکنین و میارینش داخل سرمایه‌گذاری ارزهای دیجیتال یا میارینش بالای سهام، خانه، نفهم هر چیزی که شما خودتون دوست دارین. کانسپت چی است؟ حالا ما یک تریدر هستم، میتونم که از ویدیوهای ترید خود ویدیو بنویسم، یک عاید نسبی داشته باشم که مثلا باید یوتیوب ما برای ما بسنده نیست. حالا مثلا تو حالا شاید چوپان باشی، شاید فکر کنی من که چوپان هستم، مرا چی به یوتیوب، مرا چی به تیک تاک، مرا چی به اینستاگرام و سوشال میدیا. راه دیگه ساده ترش هست که چه قسم پیسه پیدا بکنیم. مرا با اینکه ترید بکنم یا نفهم چیز بکنم که آستا پول پیدا بکنم، از چوپانی خود برایم. تو میتونی که از صبح روشن میشه هوا که گوسفندای خود میبری به چراگاه، اصلا سر صبح که نماز میخونی تو میتونی ویدیو بگیری به شکل ویدیو مستندسازی بکنی و یک خواهش از پیش دارم که صحبت نکنید در ویدیوهایتان با اینکه دیگه دنیا ببینن، نه تنها افغانا و ایرانیا و یا تاجیکا ببینن، بگذارین کل دنیا ببینه ویدیوهای ما را. بعدش تو شکل فیلم برداری میکنی یا ویدیو میگیری، نشان بده که سر صبح یک چوپان میخیزه در افغانستان کار میکنه، این قسم گوسفندا را به چراگاه میبره، صبحانه این قسم نان میخوره، چاشت این قسم نان میخوره، شبم پس خانه میاد و این قسم دروازه را قلف میکنه، میره استراحت میکنه یا درس خود میخونه یا نان که فامیل میخوره، نیاز هم نیست که چهره خود نشان بدی. یعنی به شکل بیان میکنی که همه مردم خوش دارن که ببینن. مثلا داریم یک چنل از قوم ازاری ما داخل بامیان هستن، ویدیو از مغاره ها، از چه قسم که در بامیان در مغاره ها مردم زندگی میکنن و چه قسم غذا جور میکنن. ویدیوهاشون میلیون ویو میخوره چون صحبت نمیکنن و چند نفر دیگه که مثلا صحبت میکنن 3000 2000 1000 نصف کامنت هم داو زدن است، اصلا انرژی دیگه نمیدارن که کار بکنن چون از اون 7 میلیون کس افغانا نمیبینه، کل از اون خارجی دیگه میبینه که مثلا براشون جالب است در افغانستان چی گذشته است. یک نفر آهنگر است، بیادر اثر صبح که کار میکنی تا خود شام بر تو موضوع است که بسازی. یک کمره بخر میده یا تلفن تک بغل گوشه دکانت من کارت تنگ و پنگ کارت میکنی، یعنی میره ویدیو بساز، صحبت هم که نمیکنی و یک تامنیل باید جور بکنی که آموزش ویدیوهای یوتیوب یاره میتونن در خود یوتیوب برین پیدا بکنین. بسیار زیاد است مردم با زبانهای گوناگون ساخته، میری اینجا پیدا میکنی، بعدش آهنگری میکنی و از آهنگری عاید خودداری و در یوتیوب هم میشه که مردم زیادی بیاد تو رو ببینه. اگه ویدیوت 1 میلیون 2 میلیون 3 میلیون 5 میلیون ویو بخوره و هر ما مثلا 5 ویدیو بگذاری و هر ویدیو تو 5 میلیون ویو بخوره، شاید ما 1 لک 2 لک دلار عاید داشته باشی. زندگی یک طرف دیگه طرف میشه. تو اگه آهنگر هستی، کراچیران هستی، تاکسیران هستی، فوتبالر هستی، بوکسر هستی، نه حتی سلمان هستی، میتونی از قدرت سوشال میدیا استفاده بکنی که خرید و فروش و نفرایی که پیش میاد زیاد بسازی. چند ویدیو جور میکنی، مثلا تخفیف میگذاری یا از سلمانی ویدیو جور میکنی به مردم میگذاری. از حرفت میتونی که داخل اینستاگرام درآمد داشته باشی. یعنی که بیای مثلا ویدیو بگذاری، چند ویدیو که وایرال شه پشت بگذار، اولا شاید نبینن، بعدش مثلا تخفیف بده. اگر کسی مرا فالو داشته باشه داخل دکان ما وارد میشه و نشان بده که مرا فالو داره و پستای من لایک کرده، از اون دیگه 100 افغانی نمیگیریم، از اون 70 افغانی میگیرم. اولم دور پیش بچهای که پیش من روزه اونا تو فالو میکنن، لایک میکنن، استوری میکنن، بعدش اساسا رشد میکنی. و خدا روز خود برسه که پشت سر دکان نوبت نیست شد چند دکان زنجیره‌ای باز بکنی. ایده است نه اینی کاره. سلمانی مثلا یکی از مثالاست که براتون میتونم 100 مثال دیگه داری. آینگر هستی، نفهم اوسیب میفروشی. من خودم مثلا یک وقتی کچولو سودا میکردم، زمانی که صنف 7 8 مکتب بودم، در روی سرک مثلا کچولو جوش شده را سودا میکردم، میرفتم از منده میخریدم ارزان، جوشش میدادم و میرفتم پس دوباره سوداش میکردم. یک فایده که میموند در جیب خود میموندم، سپدر پیسه مثلا نمیگرفتم. ای کاش مثلا تو اون وقت یک نفر میاد به من میگفت که تو مثلا همین کچولویی که سودا میکنی تو میتونی ویدیو بگیری در یوتیوبت بگذاری، شاید که یک روز میلیونر بسازی در نام یوتیوب با اون کچولو فروشی که داری. یک نفر اگه میگه به من میزد، ما شاید بسیار وقتای پیش میلیونر میشدم، ولی بعدش هم خودم تا پیدا کردم سورا تا کشیدم. خدا امروز آمدیم برای شما یه یاد میدم. هر بزنسی که در ذهنیت از داری میتونید تو انجام بدی. حالا شاید بگی که خب من نه چوپان هستم، نه دیقان هستم، نه یک حرفه دارم، مطلق بیکار در خانه شیشتم، هیچ کار نمیکنم. من از این دست از افراد هم داره کارت که از مثلا خداوند شما برای ما شما پای دست و کم چیز داده. تلفن از یک کمره مثلا یک جای گردن در جای جور میکنی، کس نبینه که متوجه نشه که وضعیت خراب است. از داخل شهر ویدیو بگی مثلا نمیتونی پیاده میری داخل دکان میری که سیب کچولو یا مونگیس مثلا پیاز است طرف میری، بازوزی میری،
قنادی میری، زرگری میری، رستوران میری، هر جایی که میری مکمل در نمایش میگذاری. مثلا شهر کابل امروز در کدام منطقه یک تامنیل جور میکنیم مندازی، یک روز دو روز سه روز در روز یک روز ببین که وایرال میشی، ویدیوهای 3-4 لک ویو یا 1 میلیون ویو میخوره، لک دلار پیشت میاد. نمیگم که 100% امکان نداره ولی 100% امکان پذیر نیست. بر میخوره بگی که تو چقدر زحمت میخوای بکشی، ولی بدون شک بگم قسم سر مق ندارین که نتیجه میاد اگر شما کوشش بکنین و کار بکنین و زحمت بکشین. حالا مثلا دختر خانم‌ها خیاط از خیاطی خود بگذاره که تمام میتن یا یکی برقی است یا گلدوزی است یا هر چیز از این ویدیو بگذارین، مثلا بدون اینکه چهره تا نشان بدین، یک چادرین بپوشین که در جالب تر مثلا شوه. اگر صحبت تونستین خوب، اگر نتونستین هنوز خوبتر است که صحبت نکنین، بگذارین که جهان ببینه که دخترای افغان در حالی که مکتب نمیخونن مصروف این کارهای دیگه هستن در افغانستان. ویدیوهایتون یک قسمی وایرال میشه. مثلا نمیگم که برین یک مایک که بگین مثلا بعضا مثلا برین سلام خوب هستی بخیر چی فلان چه خوبه چی نخوده خواب رو خداحافظ بودگی، مثلا نظر دل زده شده، فعلا نظر داغ نیست برای مردم، دل مردم گرفته مثلا نیکار. برین از طبیعت افغانستان ویدیو بگیرین، برین از مثلا از مرغ فروشی یک ویدیو بگیرین بدون سر و صدا، ببینین نشته کنین که در افغانستان چی میگذرد. مثلا چوپان گفتم، خیاط، نایفون، فوتبالیست، تاکسیران است، یک کامera در بالای شیشه قب جور بکو، از مردم کامات پرسان که اجازه است من ویدیو بگیرم. اوکی قصای روزمره تا بکو. مردم مثلا افغانی که در اروپا آمریکا دوست دارن که گپای تو را بشنون به خاطر که تاکسیران تو تاکسیران میشه که برند میشه افغان کلی که تو را میشناسه. دیگه یوتیوبرها میگه گپ میگه دیگه این رشد میکنه دوستان. مگم نداشتیم نفرایی که هیچ کس نمیشناختشون، مثلا یک سال پیش امروز کلی میشناسن به خاطر همین سوشال میدیا، قدرت سوشال میدیا است که اونا را آوردن مردم میشناسشون. پس هر نمیفهم بزنس داری سوشال میدیا باید وارد شوی، یوتیوب، اینستاگرام، تیک تاک درستش استفاده بکنین، نه راه غیر شرعیش استفاده نکنین. شرعیش استفاده بکنین، بزنستون رونق بدین، چیزی که یاد دارین برای مردم یاد بدین و همون قسم که برای مردم یاد میدین از او عاید داشته باشین و بعدش پولایی که از اون عاید میکنین بیارین داخل سرمایه‌گذاری ارز دیجیتال میگذارین، خانه که درش میخرین، هر اون کار دیگه که میکنین میتونین انجامش بدین. پول از یوتیوب میگیری یک دکان جور میکنین در افغانستان، حالا داخل ارز دیجیتال نبرشه، پول میاری مثلا اجازه دیگه میاد پول میکنی فلان بسمدان، هر کاری که تو ذهنت میاد را میتونی که پول انجام بدی. میتونی که شروع بکنی بزنس های دیگه، میتونی دکان جور کنی، میتونی سوپرمارکت جور کنی، میتونی موتور بخری، میتونی تاکسی جور بکنی، میتونی بری فابریکه جور بکنی که تو 3 لک دلار عاید داشته باشی. نه و امکان پذیر هم هست، نمیگم که امکان پذیر نیست، تمامش برمیخوره به فکر و ایده ما. تو دیروز ما غذا پخته میکردم، در فکر میومد که مثلا 4 روز بعد سفر دارم، چی میشه اگر من دست خدا بزنم، خب من درایو هم میکنم دستم زخمی میشه، من نمیتونم صحیح درایو کنم. 2-3 بار در کله میچرخه دیدم که دست من ازم وقتی که لیمو رو میخواستم قارش بکنم دست زدم من تا استخوان رفت کارد. چی کردم من اون موضوع در فکر خدا آوردم، هی در موردش فکر کردم تا که رخ داد. ولی تو مگه در مورد پول فکر بکنی، در مورد زندگی خوب فکر بکنی، اساسا بر رخ میاد میای 100% زندگیت میاد. ولی اگه تو این بدبختی رو در کله جای بدی، هی بگی که نمیتونم، هی بگی ما بی‌ارزه هستم، بیکار هستم، از من چیز جور نمیشه، فامیلا در فرق بزنه، دوست آشنا ویام بزنه، خب بیاز تو چیز جور نمیشه دیگه، چون همه نگاتیو ور تو منفی گفته رایسته و وقتی خودت به خود گفته میدی خیلی زیاد تاثیر میگذاره. پس راهی که برای شما در این ویدیو گفتیم راهی است که شما از صفر میتونین، از هیچ پول میتونین پول پیدا بکنید و بیارینش داخل ارزهای دیجیتال، داخل سرمایه گذاری، خانه بخرین، موتور بخرین، تاکسی بخرین، فلان بسمدان، هر کاری که میکنین. حالا ولی من فقط راهش برای شما نشان دادم. با امید از اینکه همه شما را به قله‌های موفقیت ببینم، با امید از اینکه همه شما را جایی ببینم که یوتیوبرای مشهور شده باشین، پولدار شده باشین و ببینم افتخار بکنم، فخر بکنم برای تک تکتون. هدف من اینی است. شاد و خرم و سرحال باشین. تا ویدیو بعد، بدرود.